این یه چراغ قوه است، اینم یه چراغ قوه است، ولی شما با اینا نمیتونی کوچه رو روشن بکنی. ولی با این دوتا شاهکار راحت میتونی کوچه رو روشن بکنی. ولی همین وصل کردن به باتریش 3 هفته وقت منو گرفت. این 2 بود ولی 3 هفته وقت منو گرفت. اصلا میخوای بری نورش رو ببینی؟ واقعا بهت میگم کوچه رو روشن میکنه. یعنی چی؟ الان نوری که تو تصویر داری میبینی رو یه نور برات گذاشتم. واقعا پارکینگ رو روشن کرد. ببین اصلا بردم تو پارکینگ روشنش کردم، خودم اصلا چی بگم موندم، هیچی برای گفتن نداشتم، فقط دهنم باز مونده بود که همچین نوری رو چجوری این دوتا چیپ دارن تولید میکنن. خلاصه واقعا این نوری که ما میبینیم مربوط به همین چراغ قوه است. چراغ قوه دیگه ای ما استفاده نکردیم. بذار داستانش رو اینطوری تعریف کنم. من یه دونه چراغ قوه گرفتم که فکر می‌کنم از همین مدل‌ها بودش دیگه، فکر کنم اون قضیه 2 ماه اینا میگذره، واقعا یادم نمیاد فرم چراغ قوه چجوری بودش. خلاصه لامپ داخلی که داشت، الان لامپ داخل اینو ببین چجوریه، از این لامپای LED معمولیه، ولی لامپ داخل اون چراغ قوه از این COB ها بود. خب توش هم حالا بهتون نشون میدم رو تصویر. این لامپای COB نور وحشتناک زیادی دارن، مخصوصا وقتی که از باتریای لیتیومی روشون دیگه استفاده بکنی، چون معمولا داخل این چراغ قوه یا باتری‌ها اسیدی ان یا باتری‌ها خشکن که خب یه نور معمولی بهت میده. ولی وقتی همون لامپش رو، یعنی همون COB شو با یه باتری لیتیومی روشن می‌کنی، چه لیتیوم ایون چه لیتیوم پلیمر، نورش چند ده برابر میشه. حالا چند ده برابر هم که نه، ولی 3-4 برابر میشه که شد این شاهکار که ما اینو درست کردیم. خیلی هم کوچیک و جمع و جوره که ویدیوشو نتونستیم منتشر بکنیم، به سری مشکلات خوردیم و ویدیو هم خودش به سری مشکلات خورد که دیگه خلاصه منتشر نشد. و گفتم چه کاریه من دوباره بیام همینو دمونتاژ کنم، بیام برای شما بسازم، بذار چیز حرفه‌ای‌تر بسازم که هم شما کیف کنید هم خودم. که این شد حاصل 2 ماه، تقریبا 1 ماه و نیم کار من. حالا شاید بگی چیه، خب 2 تا لامپ به باتری وصل کردی دیگه، 2 ماه چیکار کردی؟ ولی نکته داره. این ویدیو رو من سعی کردم زیر 10 دقیقه در بیارم که خیلی خلاصه باشه. این ویدیو رو کامل ببین، خیلی نکته‌ها رو توش میگم بهت. ببین به اینا میگن لامپ COB. لامپ COB که شما بری بخری یا 28 ولت پیدا می‌کنی یا 12 ولت یا 48 ولت یا 64 ولت 68 ولت اینا. و COB 5 ولت یا 4 ولت اصلا پیدا نمی‌کنی تو بازار. و من 1 ماه تمام فقط داشتم سایت‌های اینترنتی رو زیر رو می‌کردم که یه COB 5 ولت پیدا بکنم. حالا که پیدا کردم 1-2 مدل خریدم و خب جواب کار من نمیدادن. 5 ولت بودا ولی نوری که می‌خواستم و بهم نمیدادن. حالا من این لامپا رو چجوری پیدا کردم؟ نزدیک 1 ماه و نیم گشتم تا یه نفر رو بالاخره پیدا کردم که این لامپا رو داشت، اونم نه به تعداد زیاد، به یه تعداد محدودی برای خودش آورده بود. حالا نمیدونم از کجا آورده بود، وارد کرده بود یا کسی گرفته بود، خلاص نتونستم از زیر زبونش بکشم بیرون. برای یه سری کار خاص داشت ازش استفاده می‌کرد، واسه داخل ماشین فکر می‌کنم اگه اشتباه نکنم. و توی دیسکریپشن می‌نویسم اگه می‌خوای تهیه‌شون بکنی چطور کی بکنی برای خودت. بقیه‌اش میمونه چی؟ وصل کردن به باتری. ولی همین وصل کردن به باتریش 3 هفته وقت منو گرفت. این 2 بود ولی 3 هفته وقت منو گرفت. بریم رو میز کار بهت بگم چرا 3 هفته وقت منو گرفته. خب خوش اومد به میز کار ما. این 2 تا چراغ قوه معمولی‌ها بود که فکر می‌کنم بچه‌بازی ان. اینا رو می‌ذاری کنار. این چراغ قوه ببین من توشو نشونت دادم حالا قبل از این سکانس، ولی بذار الانم من یه تو رو نشون بدم، یه توضیح بدم. ای بابا چه سفت شد حالا این برای ما. خب ببین من دیگه انقدر اصلا خورد شد ویدیو اینو نگرفتم از ویدیوی روی چیپ، ولی الان همه رو به توضیح میدم، هیچ فرقی با این نمیکنه. ببین این بهش میگن لامپ COB یا چیپ COB. خب این پشت رو ببین، الان این مدل دورش منفیه. بذار من ایزو رو کم بکنم یکم. بچه ایزو کجایی؟ ببین این دورش میشه منفی، وسط میشه مثبت. اگه یه همچین چیپی داری یا خریدی این میشه نحوه وصل کردنش. و این چیپ ها هم روشون اصلا نوشته، حالا من رو تصویر الان عکساشم میارم که کلا نوشته، مثبت و منفیشو خیلی واضح نوشته. و وصل کردن این مدل به باتری. ببین اینجا با اومدیم یه دونه باتری لیتیوم پلیمر استفاده کردیم با استفاده از یه دونه ماژول شارژ که من ماژول شارژ رو دارم میارم. خب اینجا ماژول شارژ ماه. خوب دقت کن، این 2 تا پین وسط بی منفی و بی مثبت، یعنی مثبت منفی باتری رو میدی و اینجا نوشته اوت مثبت اوت منفی، به اینا هم خروجیاتو میدی، یعنی لامپ تو وصل می‌کنی به اینجا. اینجا من اومدم یه دونه یعنی خروجی تایپ C گذاشتم برای شارژ. این به کجا میخوره؟ این به اینجا. ببین این در خورده مثبت، اون ور خورده منفی. اینو میدی به اون. اگرم خواستی با سوکت خودش شارژ کنی که خب سوکت خودش هست. یه دونه کلیدم گذاشتم سر راهش، وقتی روشن کنم یه همچین نوری میده که اصلا تو دوربین معلوم نیست.
میرسیم سراغ این شاهکار. این شاهکار وقتی درش باز بشه یه همچین چیزیه. بریم یه نکته ببینیم. اینجا ببین، این میشه سیم مثبت ما، این میشه سیم منفی ما. حالا سیم منفی رفته تو باتری، هیچی. سیم مثبت ببین به هیچ جا نخوره، طبیعتاً باید بیاد بره این طرف کلید دیگه، که از این طرف هم بره تو مثبت. من کلیدو که میزنم این روشن شه، اما وقتی که این کارو میکنی با نهایت توان روشن میشه. شما میای اینو میکنی رابطش، یه ذره انگار سیمشو بلند کردی، اینو میای میزنی اینجا، دقیقاً اینجوری. ببین سیمشو انگار بلند کردی، همین. حالا بیا بهت بگم چرا اصلا این کارو کردم. خب اینو که من میتونستم بزنم، چرا اینو زدم؟ ببین این همین سیمای سوسماریه. بذار بیارم یکیشو. الان وایسید. بیا ببین این سیمای سوسماری هستش، دقیقاً این همین سیم سوسماری. حالا شاید بگی چرا انقدر سیم سوسماری استفاده کردی؟ کلگیای سوسماریش کو؟ چرا سیم معمولی استفاده نکردی؟ همه رو الان بهت میگم. ببین این چیپ های COB تقریباً 10 آمپر جریان میکشید روی همین باتریا. شاید باورت نشه ولی 10 آمپر میکشید و سرخ میشد که باید هیت سینک براش میذاشتی، فن میذاشتی، مایع خنک کننده، کلی دنگ و فنگ داشت و اون موقع دیگه با یه همچین باکس کوچیک و جمع و جوری جمع نمیشد. برای همین بعد از 3 هفته تحقیق من و آزمون و خطا فهمیدم که آقا 40 سانتی متر سیم افشان اگر توی مسیر استفاده بکنی این جریان به تقریبا 700-800 میلی آمپر کاهش پیدا میکنه. حالا نقشه سیم کشی چجوریه الان اونم بهت میگم. خب خوب اینجا رو دقت بکن، میخوام نقشه چیزشو بکشم و راه اندازی و استفاده و ایناشو. ببین شما اینجا یه دونه چیپ COB داری، اینجا هم یه دونه چیپ COB داری، هم اندازه نشد ولی اوکی. این مثبت، این مثبت، این منفی، اینم منفی. خب باید اینا رو با هم دیگه موازی بکنی، یعنی مثبت‌ها میخورن به هم، منفی ها میخورن به هم. اینجا ما یه دونه باتری داریم، اینور مثبت اینور منفی، که سر راه مثبت ما میای یه دونه کلید میذاری، کلید این اینجوری کلید میشه فکر میکنم. خب یه کلید میذاری، منفی هم که مستقیم میخوره. حالا نکته اصلی اینجا، این سیم سوسماریه بودش، سیم افشان. سیم افشان یا میاد سر راه منفی یا میاد سر راه مثبت. یعنی فرض بکن شما اینجا رو یه فضای آزاد داری و اینجا این سیمه الکی همینجوری وله، بعد رفته توی منفی. این سیمه رو شما اینجا بدی شبیه مقاومت عمل میکنه. شما میتونی جای این یه دونه مقاومت 2 اوم 5 وات بذاری. این مقاومت رو بذاری به جای این سیم، این دیگه کار اوکی میشه. برای چسبوندنش هم روی باکس خیلی داغ میشه. الان میگم از چه چسبی استفاده کنی. ببین این دوتا یکیش چسبه یکیش خمیره. این خمیر سیلیکونه، خمیر سیلیکون کفتر اگه اسمشو درست بگم یا کافتر، مدل K5211. از این میتونی استفاده بکنی که بزنی پشت چیپت اونجا که آلومینیومیه، رو عکس نشون میدم. بعد که زدی، من اینجا ورق آلومینیومی یا استیل و آهنی نداشتم، یه تیکه چوب گذاشتم به جای هیت سینک که خوبم داره عمل میکنه. شاید مسخره باشه ولی اوکیه، داره جواب میده. و این چسب مشکیایی که میبینی این طرف، اینا دیگه چسب سیلیکونه که من از این مدل استفاده کردم، ویکتور. آره ویکتور رزین، که از این میتونی استفاده بکنی، خیلی چسب حرفه‌ایه. اینم یه جاباتری موازیه. دقت کنید باید جاباتری که استفاده می‌کنی جاباتری موازی باشه و خیلی راحت من میتونم هر موقع خواستم باتری رو در بیارم و با باتری شارژ و با شارژر شارژشون بکنم. یعنی حالا شاید بگی با چه شارژری می‌خوای اینا رو شارژ بکنی؟ دیدینگ با این شارژر، لینک ساختش این بالا یا اینور میاد، میتونی خیلی راحت اینو برای خودت بسازی، 5 تا باتری همزمان شارژ بکن. بریم دوباره یه بار ویدیوی تست نور خفنشو ببینیم. نوری که الان داری میبینی از همین جزغله در اومده. بابا باورت میشه همچین نوری داره یه پارکینگ گنده رو روشن میکنه. من خیلی سعی کردم برقا بره توی شهرک که تو کوچه رو برم یعنی براتون فیلم بگیرم، ولی خب برقا نرفت دیگه متاسفانه.
خروجی این ویدیو شد این دوتا شاهکار. نورش هم که دیدی یه نور خفن بهت میده، واقعا دیگه میتونی با این بگی کوچه رو روشن کردم. خودم که درستش کردم واقعا تعجب کردم که چجوری همچین نوری واقعا این دوتا چیپ LED میتونن تولید بکنن، ولی خب تولید میکنن و تقریبا هم دیگه دیدی دیگه با توجه چیزایی که توضیح دادم داغ نمیکنه، اگر بکنه خیلی کم داغ میکنه. نظرت حتما توی کامنت برامون بنویس و اگه اولین بار ما رو داری میبینی حتما اون دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله رو هم روشن بکن. مرسی که تا آخر ویدیو همراهم بودی و تا یه ویدیو دیگه میبینمت.